سلام، به کانال من خوش اومدید. نازنین هستم، مترجم و متخصص یوتیوب. سال هاست که در یوتیوب فعالیت دارم و به تمام قوانین یوتیوب مسلط هستم. میتونید در زمینه نقد درآمد یوتیوب با من در تماس باشید. برای ساخت ادسنس، رفع مشکلات ادسنس ها، مشاوره به کانال ها، سئو و ادمین کانال ها، استرایک زدن، دفاعیه، قوانین کپی رایت، رفع ساسپندی ادسنس ها و ساخت گوگل ادز و برای مشاوره میتونید ایمیل ارسال کنید. برای نقد کردن درآمد لینک کانال خود را به صورت ایمیل ارسال کنید. برای برند کردن کانال و بازگشت کانال های حذف شده میتونید با من در ارتباط باشید. لطفاً با لایک ویدیوها و با به اشتراک گذاشتن ویدیوها از من حمایت کنید. این عکس رو اسکن کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. طریق ساخت QR کد رو در شورت ویدیو قرار میدم. در این کانال جدیدترین آپدیت های یوتیوب و نکات رشد کانال بیان میشه. امیدوارم که این ویدیوها برای شما مفید باشه. در این ویدیو جدیدترین آپدیت های یک ماه اخیر بیان میشه. آپدیت های ماه نوامبر، آپدیت های قوانین یوتیوب، آپدیت پست های کامیونیتی. یوتیوب همیشه قوانین رو برای همه قسمت ها اجرا می کرده و پست های کامیونیتی که قوانین رو رعایت نمی کردن حذف می کرده. ولی از 17 نوامبر 2023 پست های کامیونیتی که قوانین یوتیوب رعایت نکنن علاوه بر این که حذف میشن اون کانال استرایک میگیره. پس از این به بعد باید خیلی مراقب باشید، چون اگه پستی رو قرار بدید که قوانین یوتیوب رو رعایت نکرده باشید کانال شما کپی رایت استرایک دریافت میکنه. اینجا میخوام توی پرانتز در مورد پست های کامیونیتی خیلی خلاصه توضیح بدم. پست های کامیونیتی برای رشد کانال شما بسیار عالی هستند و من میبینم که اکثر کانال ها اصلا از این موقعیت استفاده نمی کنن. شما میتونید عکس، ویدئو، متن، کویز، گیف در پست های کامیونیتی قرار بدید و مخاطب رو درگیر کنید و روی مخاطب تاثیر بذارید که ویدیوهای کانالتون رو نگاه کنه که این پست ها در قسمت سابسکریپشن و هوم پیج به مخاطب نشون داده میشه. مخاطب هایی که نوتیفیکیشن روشن کرده باشن پست های کامیونیتی رو میبینن و همچنین مخاطب هایی که بعضی وقتا بعضی از ویدیوهای شما رو نگاه کردن به اونها هم ممکنه پست های کامیونیتی نشون داده بشه. منظور من مخاطب هایی هست که سابسکرایب نکردن و بعضی اوقات ویدیو شما رو نگاه میکنن، به اونها هم نشون داده میشه. چند تا ایده برای پست کامیونیتی. میتونید مخاطب رو در جریان ویدئوی بعدی که میخواید قرار بدید بذارید که در مورد چی هست. هیجان رو اضافه کنید، یعنی کامیونیتی بیشتر برای اینه که هیجان مخاطب برانگیخته بشه. میتونید بهترین لحظه ویدئوی آینده‌تون رو با یک گیف به مخاطب اطلاع بدید. عکس‌های از پشت صحنه ویدئو منتشر کنید. بلیت کنسرت یا محصولی رو که دارید تبلیغ و معرفی کنید. یک ویدئو مشترک با همکار، دوست یا طرفدارتون میتونید قرار بدید و اون رو منشن کنید با علامت ادساین. و میتونید یه پست ایجاد کنید و بگید که برای چنل ممبرشیپ اعضای خاص کانالتون چه برنامه‌ای دارید. پست های کامیونیتی رو میتونید اسکیجول کنید، یعنی زمان بندی کنید برای یه ساعت خاصی منتشر بشه یا همون موقع پستش کنید. این جدول هم توضیح داده که از چه قسمت هایی توی کامپیوتر یا اپلیکیشن میتونید تنظیمات پست کامیونیتی رو انجام بدید. چه موقع
کامیونیتی تب برای کانال شما فعال میشه. برای اینکه کامیونیتی تب برای کانال شما فعال بشه، وقتی که تازه کانال میزنید باید ادوانس فیچر کانال شما فعال بشه. وقتی ادوانس فیچر فعال شد 48 ساعت بعدش طول میکشه تا کامیونیتی تب هم فعال بشه. خب این ادوانس فیچر برای اینکه فعال بشه راحت ترین راه اینه که شما وقتی که ویدیو پست میکنید توی قسمت دیسکریپشن ویدیو لینک قرار بدید، لینک قابل کلیک، یعنی اون لینک باید حتما آبی بیفته، قابل کلیک باشه. لینک حالا اینستاگرام، لینک ویدیو، لینک سابسکرایب کانال. وقتی که لینک قرار میدید توی دیسکریپشن بعد از چند روز هیستوری کانالتون کامل میشه و این از ادوانس فیچر فعال میشه. دومین آپدیت مربوط میشه به محتوای بزرگسال که از 16 نوامبر اجرا میشه که گفته محتواهایی که صحنه رقص غیر جنسی رو نشون دادن و همچنین برهنگی شیردهی در جایی که کودک حضور داره نشون دادن، این محتواها لیمیتیشن ویدیوهاشون برطرف میشه. یعنی اگر ویدیو شما در قسمت ریستریکشن لیمیت شده باشه، محدود شده باشه، این محدودیت برداشته میشه. آپدیت سوم مربوط میشه به هوم تب که برای تجربه آسان‌تر کاربر تب‌های about و channels حذف شده و اطلاعات اون در قسمت هوم تب نشون داده شده. آپدیت بعدی در مورد یوتیوب استودیو هست که یه قسمت اضافه شده به اسم For You. این For You سکشن از 8 نوامبر شما میتونید تنظیماتش رو انجام بدید، ولی 20 نوامبر به مخاطب نشون داده میشه. For You سکشن ترکیبی از محتوای شما که شامل ویدیو، شورت ویدیو و لایو استریم هست که به مخاطب نشون داده میشه که این قسمت رو یوتیوب میاد بر اساس علاقه مخاطب بهش پیشنهاد میده و در بالای صفحه هوم پیج شما نشون داده میشه، یعنی بالاتر از فیچرد سکشن قرار میگیره و قسمت For You سکشن برای کانال های فعال میشه که به اندازه کافی ویدیو منتشر کرده باشن. توی یوتیوب استودیو قسمت کاستومایزیشن لیاوت قسمت For You رو میبینید که اگر روی More Setting کلیک کنید تنظیماتش رو میبینید. For You سکشن رو میتونید آن یا آف کنید. روی More Setting که بزنید کانتنت تایپ رو انتخاب میکنید، ویدیو، شورت نشون داده بشه، لایو استریم نشون داده بشه یا نه، آن و آف میکنید و ریسنسی یعنی تازگیش چی باشه، ریسنت کانتنت اونلی باشه، یعنی محتوایی که توی 12 ماه گذشته منتشر شده یوتیوب انتخاب کنه یا از همه محتواهای ویدیو پیشنهاد بده. مرتب آپدیت میشه این قسمت، یعنی اگر شما روشنش هم کنید خود یوتیوب بر اساس علاقه مخاطب مرتب اونو آپدیت میکنه. آپدیت بعدی در مورد اطلاعات پرداخت شما هست که در اپلیکیشن موبایل یوتیوب استودیو نمایش داده میشه. البته نه برای همه کانال ها. تاریخچه پرداخت های شما، درآمد هر ماه جداگونه و همچنین درآمد ماه جاری به شما نمایش داده میشه در اپلیکیشن موبایل یوتیوب استودیو.
خوبی که این آپدیت داره اینه که نیازی نیست شما به ادسنس مراجعه کنید یا به صفحه انالیتیکس کانالتون که درآمد هر ماه رو جداگونه ببینید. این آپدیت فقط برای کانال های نشون داده میشه که درآمد ادسنسشون به دلار هست و همچنین فقط یک کانال به ادسنسشون متصله و در آینده این آپدیت رو پروموت میکنن. برای دیدن درآمدهای هر ماه اپلیکیشن یوتیوب استودیو رو باز کنید، روی تب ارن بزنید و بعد روی ویو پیمنت اکتیویتی کلیک کنید. یک نمونهش رو اینجا میبینید که وقتی که درآمد شما به $100 میرسه، یوتیوب درآمد اون ماه رو به شما پرداخت میکنه. آپدیت بعدی در مورد معیار بر اساس نوع محتوا هست. یعنی شما میتونید ببینید که نیو ویورز و ریترنینگ ویورز بر اساس چه نوع محتوایی کانال شما رو مشاهده میکنن. شورت ویدیو رو بیشتر نگاه میکنن یا لانگ ویدیو. منظور از ریترنینگ ویورز مخاطب هایی هستند که کانال شما رو دنبال میکنن. نیو ویورز مخاطب هایی هستند که برای دفعه اول کانال شما رو نگاه میکنن، ویدیو شما رو میبینن. حالا این مخاطب ممکنه از تب اینکاگنیتو ویدیو شما رو نگاه کرده باشه، نیو ویورز تشخیص داده میشه، یا اگر بیشتر از 1 سال گذشته باشه که کانال شما رو نگاه نکرده باشه، باز نیو ویورز تشخیص داده میشه. یا اگر واچ هیستری تاریخچه تماشای کانال خودش رو پاک کرده باشه، این مخاطب هم نیو ویورز تشخیص داده میشه. شما میفهمید مخاطبتون به کدوم نوع محتوا علاقه داره، شورت ویدیو، لانگ ویدیو یا لایف، کدوم رو بیشتر نگاه کرده. آپدیت بعدی در مورد کسب درآمد هست که از تاریخ 26 اکتبر 2023 خرید در گوگل برای یوتیوب از بین میره. یعنی ویژگی پرداخت در اون برنامه در یوتیوب دیگه در آمریکا در دسترس نیست و هر سفارشی که در تاریخ 25 اکتبر یا قبل از اون انجام بشه، این سفارش ها انجام میشه، ولی ما راه‌های دیگری رو در اولویت قرار میدیم که مطمئن بشیم تجربیات مفیدی رو برای سازندگان و بینندگان خود ارائه میکنیم. آپدیت بعدی در مورد اپلیکیشن یوتیوب کرییت هست. اپلیکیشن یوتیوب کرییت فقط روی گوشی‌های اندروید میتونید نصب کنید. شبیه حالا اینشات و کنوا هست که ادیت ویدیو رو انجام میدید و بعد توی یوتیوب ویدیوتون رو آپلود میکنید. آگهی روش نمایش داده نمیشه مثل اینشات و اینکه البته هنوز برای همه کشورها در دسترس نیست. فعلا برای کشورهای فرانسه، آلمان، هند، اندونزی، سنگاپور، کره جنوبی، انگلیس و آمریکا در دسترس هست. البته روی گوشی‌های اندروید و اینکه حداقل 4 گیگ رم حافظه داشته باشید. میتونید یوتیوب کرییت رو توی پلی استور سرچ کنید و دانلود کنید. آپدیت بعدی در مورد یوتیوب پرمیوم و میوزیک پرمیوم هست. از اول نوامبر 2023 قیمت عضویت همون یوتیوب پرمیوم یا میوزیک پرمیوم در کشورهای آرژانتین، استرالیا، اتریش، شیلی، آلمان، لهستان و ترکیه افزایش پیدا میکنه. در آلمان و ترکیه
قیمت طرح‌های سالانه افزایش خواهد یافت و این طرح برای حمایت از هنرمندان هست. شما میتونید نرخ‌های جدید یوتیوب پرمیوم رو و میوزیک پرمیوم رو در صفحه ممبرشیپ ببینید. همچنین توسط ایمیل به اطلاع شما میرسه و میتونید عضویت خودتون رو کنسل کنید. آپدیت بعدی مربوط میشه به سازنده محتوا یا مخاطب ها که ریاکشن برای همه پلتفرم ها در دسترس هست. ریاکشن برای لایو چت فعال شده روی کامپیوتر، روی گوشی های اندروید، آیفون و آیپد. ریاکشن ناشناس هست، یعنی همون ایموجی هایی هست که شما حین لایو میفرستید، قلب، اسمایل. حدود 100 تا ریاکشن داریم. شما میتونید ریاکشن رو از تنظیمات خاموشی روشن کنید و یا حتی حین لایو ریاکشن رو خاموش کنید. آپدیت بعدی در مورد این هست که اگر شما عضو پرمیوم یوتیوب پرمیوم هستید میتونید به موسیقی و پادکست دانلود شده در فیت بیتس و اپل هوم پادز گوش بدید. البته یوتیوب میوزیک از 2 سپتامبر در کره جنوبی دیگه رایگان نیست. آپدیت بعدی در مورد پادکست ها هست که اگر در اروپا، خاورمیانه یا آفریقا هستید میتونید اپلیکیشن یوتیوب میوزیک رو نصب کنید و پادکست هایی رو که دوست دارید پیدا کنید و گوش بدید. آپدیت بعدی در مورد اپلیکیشن یوتیوب میوزیک هست که شما میتونید در مورد آهنگ ها، ویدیوها، پادکست ها در اپلیکیشن میوزیک کامنت بذارید در گوشی های اندروید و آی او اس. آپدیت بعدی در مورد طرح دانشجویی بلیت یک شنبه NFL هست که دانشجویان واجد شرایط میتونن از طریق کانال یوتیوب NFL بلیت این بازی ها رو به قیمت $109 خریداری کنن و بازی های فوتبال NFL رو تماشا کنن. البته این برای شهرهای خاصی از آمریکا هست. آپدیت های ماه نوامبر توضیح داده شد. اگر دوست دارید که آپدیت های ماه اکتبر و سپتامبر رو توضیح بدم در قسمت کامنت بیان کنید و اگر سوالی در مورد این آپدیت ها دارید در قسمت کامنت بپرسید و اگر دوست دارید تفاوت کانال برند و پرسونال رو بدونید در قسمت کامنت بیان کنید. هدف من رشد کانال یوتیوب شما هست، پس با لایک و سابسکرایب از من حمایت کنید.